سلام رفقا، خوش اومدید ویدیو. من رضا وکیلی هستم و اینجا موقع و این ویدیو بررسی سامسونگ گلکسی A02 S. قبل اینکه ویدیو شروع کنم حتما دکمه سابسکرایب بزنید، زنگوله شب تپ کنید، تو کامنت نظرتون رو و این ویدیو بنویسید، دکمه لایک هم اگر از این ویدیو خوشتون اومد حتما بزنید و برام بنویسید چه گوشی میخواید براتون بررسی کنم و اینکه برای دوستاتون این ویدیو رو بفرستید و این اینستاگرام من فالو کنید، چون نمونه عکس‌ها و نمونه فیلم های گوشی های مختلف رو درونش قرار میدم. اولین بخشی که بریم سراغ این گوشی بخش طراحیه. پشت این گوشی اشکال لوزی سامسونگ داره که هر کدوم بافت ریز مخصوص به خودش داره و در ضمن اینکه جنس بدنه از پلاستیکه. در بالاترین نقطه پشت این گوشی ما قاب دوربین ها رو میبینیم که 3 تا دوربین درونش قرار گرفته و به دلیل اینکه جای فلش بوده هنوز فلش هم قرار گرفته. در سمت راست این گوشی کلید ولوم و پاور قرار گرفته و وقتی نگاه پاور میکنیم میبینی حسگر از انگشت نداره. نگاه به پشت دستگاه میکنیم میبینی جای حسگر از انگشت وجود نداره. پس حسگر از انگشت کجاست؟ بعد هم حسگر از انگشت این گوشی حذف شده و نیست. و اگر خواسته باشه از حسگر از انگشت بهره ببرید باید یکم بیشتر هزینه کنید و به جاش گلکسی A12 رو بخرید. در سمت چپ این گوشی مثل A12 ما میزبان درگاه خروج سیم کارت داریم که دوباره مثل A12 میکروSD و 2 تا نانو سیم همزمان پوشش میده و اگر بررسی A12 رو ندیدید این لینک این بالا کلیک کنید، برید بررسیش رو ببینید. در ضمن اینکه لینکش تو دیسکریپشن هم قرار میدم. در پایین این گوشی درگاه شارژ تایپ C قرار داره که واقعا اومدن درگاه شارژ تایپ C به پایین رده و میان رده واقعا خوبه و من واقعا میگفتم چرا پایین رده تایپ C ندارم. و در ضمن اینکه کنارش میکروفون، اسپیکر و جک 3.5 میلیمتر صدا هم وجود داره. دوربین سلفی در این گوشی در اینفینیتی وی قرار گرفته که کاش نبود. بالاش اسپیکر هنگام تماس قرار گرفته که یه چیز معقولیه و اگه خواسته باشم برای حاشیه‌های این گوشی بگم در اندازه خودش یه چیز معقولیه و 100% حاشیه‌ای زیادی در نسبت به گوشی‌های بالاتر. در ضمن اینکه صفحه نمایش از یک لایه محافظت میشه که نامشخصه و سامسونگ هیچی دربارش نگفته. اگه خواسته باشم درباره ضخامت این گوشی بگم باید بگم ضخامت این گوشی 9.1 دامه که نسبت به A12 ضخیم‌تره یکم. به صورت بعدی این صفحه نمایش جاییه که در نگاه اول ما یاد A12 میفتیم. یک صفحه نمایش 6.5 اینچی از جنس PLS با رزولوشن 720 و اکسسیبیلیتی 20:9. گوشی‌هایی مثل پوکو M3 و ردمی 9 کیفیت 1080 میدن، ولی گوشی مثل ریلمی 7 و موتو G8 پاور 720. پس میتونم بگم که صفحه نمایش پوکو M3 و ردمی 9 میتونه بهتر از A12 باشه. در مورد روشنایی این صفحه نمایش میتونم بگم حد اکثرش 400 نیت. ما 400 نیت رو در منوال یا دستی A12 دیدیم و تفاوت A12 و A02 در بخش صفحه نمایش همین. به صورت بعدی یعنی باتری در این گوشی 5000 میلی آمپر و ساعته که نتایجی که ما به دست آوردیم مشابه A12 بود که قبلا بررسی کردیم. ما با A02 تونستیم 29 ساعت و 16 دقیقه بگردی کنیم و 16 ساعت مداوم فیلم پخش کنیم، البته در حالت هواپیما که این نتایج کمی بهتر از A12 بودن و در کل نمره استقامت در این گوشی 114 ساعته که عالیه. در شارژ شدن در این گوشی میتونم بگم شارژ شدن با یک شارژر 15 وات فست شارژ ادپتیو تکنولوژی 6-7 سال قبل برمیگرده که اگه خواسته باشم درش شارژ شدن بگم شارژ کامل این گوشی در 2 ساعت و 36 دقیقه بهتون میانجامه و در 30 دقیقه این گوشی 30% شارژ میکنه. در کل شارژ شدن در این گوشی اونقدر سریع نیست که خیلی خفن باشه، ولی باید بگم که شارژ شدن
در این گوشی نسبت به A12 سریع‌تره. آره سریع‌تره. در مورد اسپیکرها در این گوشی میتونم بگم اسپیکرها در پایین این گوشی قرار گرفته و صداش نسبت به A12 بلندتره و درخشش قابل توجهی در آوازها داره، اگرچه هنوز هم بیس در این اسپیکر وجود نداره. میرسیم به قسمت بعد، یعنی سخت افزار. سخت افزار در این گوشی اسنپدراگون 450 که برمیگرده به سال 2017. اگه خواسته بشم درباره اون موقع بگم، اون موقع برای خودش شاخ بوده، ولی الان با 12 نانومتر برای هیچ که شاخ نیست و شاخش قبلا شکسته شده. پردازنده در این گوشی از 8 هسته کورتکس A53 با فرکانس 1.8 گیگاهرتز استفاده میکنه، ولی در A12 ما 4 تا کورتکس A53 یه 2.4 گیگاهرتز داریم که در اسنپدراگون 450 این وجود نداره. و حافظه در این گوشی میتونم بگم حافظه در این گوشی 32 و 64 و رم هم 3 و 4 و نسخه ای که ما اینجا در اختیار داریم رم 4 و حافظه 64. این گوشی در تست گیگ بنچ مولتی کور امتیاز 495 رو کسب کرده و در بخش سینگل کور امتیاز 131 رو کسب کرده و در ضمن اینکه در تست انتوتو ورژن 8 امتیاز 90811 رو کسب کرده. اسنپدراگون 450 همونطور که دیدیم اونقدر تو A02S معجزه آسان نیست و تو تستا همینو مشخص کرد. و اینم باید بگم اگر دنبال سخت افزار قدرتمندتری هستین میتونید توی این بازار قیمتی سخت افزار بسیار قوی تر پیدا کنید. ولی جالب هست همه اینا میدونید چیه؟ لگ های A02S نسبت به A12 کمتر بود. یعنی واقعا چرا لگ A02S نسبت به A12 کمتره؟ نمیگم اوه کاشکی لگ داشت، ولی غیر منطقیه. میرسیم به سطح بعدی، یعنی دوربین. سنسور لنز هستی در این گوشی 13 مگاپیکسل با دیافراگم f2.2 و 2 مگاپیکسل ماکرو و 2 مگاپیکسل عمق که نسبت به A12 دوربین اصلی از 48 رسیده به 13. دوربین سلفی هم اتفاق افتاده. دوربین سلفی در این گوشی 5 مگاپیکسل که نسبت به A12 8 مگاپیکسل افت کرده. عکس سنسور اصلی واضح و صافتن و اشباع رنگ دارن و داینامیک رنجشون محدوده و نویز بدی ندارن و نویزش ما تو گرانتر هم دیدیم و یه چیز معمولی. در این گوشی ما دوربین تلفوتو نداریم و زوم 2 برابری که در این گوشی هست به صورت دیجیتال انجام میگیره. در مورد عکساش میتونم بگم بهتر از A12 است. در مورد عکس این سنسور در شب میتونم بگم عکسایی که میگیره نمیتونه به خوبی عکسای دوربین اصلی باشه و اون کیفیت خودش از دست میده. عکساش جزئیاتش کمه، داینامیک رنجش محدود و کمه و نکات برجسته یا اون دیتیل ها رو برجسته تر میکنه و باید بگم سنسور A12 که سنسور بزرگتر یا عکسای بهتری نسبت به A02S در شب میگیره. در مورد زوم 2 برابری در این گوشی میتونم بگم هنگامی که دارید بررسیش میکنید شاید خیلی دوست نداشته باشید، ولی به درد شبکه‌های اجتماعی اینا نسبتا میخوره و عکس پورتو هم در این گوشی مانند A12 است. تشخیص سوژه از بک‌گراند به خوبی انجام میگیره و ما نمیتونیم چیز خاصی ازش بگیریم و بک‌گراند رو به اندازه کافی بلور میکنه. در مورد 2 مگاپیکسل ماکرو در این گوشی میتونم بگم عکسش جزئیات خاصی نداره و فوکوس ثابت محدود کننده است. عکس سلفی در این گوشی نسبت به A12 ضعیف ترن. ما خواستیم نرم کننده صورت رو برداریم ولی نتونستیم و همین باعث شد جزئیات کمتری به ما ارائه بده. نویزها نسبتا برجستن و رنگ ها یکم اشباه شدن ولی داینامیک رنج خوبی دارن. در مورد فیلم برداری در این گوشی میتونم بگم حد اکثرش در 30 فریمه که
در جزئیاتش بهتون میگم جزئیاتش نسبتا خوبه و اون ادیت نرم افزاری مثل A12 رو نداره. داینامیک رنج هم در فیلم ها محدوده ولی با همه اینا در 80 فریمش بد نیست. میرسیم به قسمت بعد یعنی مقایسه. ما این گوشی رو در قاره اروپا میتونیم در حافظه S32 و رم 3 حدود 150 یورو بگیریم و A12 رو میتونیم 10 یورو بالاتر بگیریم که بعضی قسمت های A02S بهتره و بعضی قسمت های A12. ولی اگه خواسته باشم درباره این رنج قیمتی صحبت کنم میتونید با همون قیمت حدودا ردمی 9 شیائومی بخرید که دوربین اولترا واید و ماکرو بهتری به شما ارائه میده. چیپستش بسیار قوی تره و صفحه نوشتش هم داشت و در کل به نظر میاد انتخاب بهتری نسبت به A02S سامسونگ. مرسی به سه تا آخر یعنی نقاط مثبت و نقاط منفی. اول نقطه مثبت این گوشی اینه که ساختش زیباه و طراحی جذابی داره. دومیش اینه که نسبت کنتراست این صفحه نمایش بهتره به دلیل اینکه سیاهی‌ها عمیق‌ترن و ماندگاری عالی باتری. نقاط منفی در این گوشی چیپست کم قدرت، نبود اسکر سنگوش، نبود حالت نایت یا شب و لرزشگی در دوربین ها و در نهایت شارژ شدن کند. ممنونم که تا خامنه من بودی. اگر از این ویدیو خوشتون اومد حتما دکمه سابسکرایب رو بزنید، زنگولش هم تپ کنید، تو کامنت ها نظراتتون درباره این ویدیو بنویسید، دکمه لایک رو بزنید و دوستاتون بفرستید. این اینستای منو فالو کنید چون نمونه عکس‌ها و نمونه فیلم های گوشی مختلف درونش قرار میدم از جمله همین گوشی و کلا حمایت کنید. در ضمن اینکه بنویسید چه گوشی میخواید براتون بررسی کنم و نظرات کاربران در قسمت دیسکریپشن حتما بخونید چون خیلی به کارتون میاد و اگر خودتون از این گوشی استفاده میکنید حتما تو کامنت ها برام بنویسید چه تجربه ازش داشتید و منم پینش میکنم تا همه ببینن. تا دیدار دیگه موضوع خودتون و خوبی یادتون باشید. من رضا وکیل هستم اینجا موقع خدا نگهدار.